سلام به همه دوستان پادکست های کانال تغییر دیدگاه. امروز میخوام باهاتون درباره یه موضوع خیلی جدی ولی پنهان حرف بزنم. خودویرانگری یا self destruction. شاید اولش فکر کنید خودویرانگری فقط یعنی کسی به خودش آسیب بزنه یا دست به کارهای خیلی افراطی بزنه. ولی حقیقت اینه که خیلی وقتا این مسیر آروم آروم و نامحسوس شروع میشه. یه سری نشونه‌های ریز هستن که اگر دقت نکنیم میتونن ما رو ببرن به سمت نابودی آرام و تدریجی. نکته مهمتر اینه که کسی که توی این مسیر میفته فقط خودش آسیب نمیبینه، بلکه اطرافیانش رو هم پایین میکشه. امروز قرار 16 نشونه پنهان خودویرانگری رو با هم مرور کنیم. پس تا آخر همراه من باشین. اولین نشونه پناه بردن به الکل، سیگار یا حتی مصرف بی‌رویه داروهاست. توی روانشناسی به این میگن maladaptive coping mechanism یا همون مکانیزم مقابله‌ای ناسالم. یعنی به جای حل مشکل فقط موقتاً درد رو میپوشونیم. خیلی‌ها در روابط سمی میمونن چون دچار learned helplessness یا درماندگی آموخته شده میشن. فکر میکنن راه فراری نیست یا لیاقت رابطه سالم رو ندارن. این خودش یه مسیر مستقیم به سمت خودویرانگریه. خرید افراطی، پرخوری یا حتی ورزش زیاد. اینا به ظاهر چیزای معمولی هن، ولی وقتی به شکل compulsive behavior یا رفتار اجباری در بیان، نشونه اینه که فرد داره از احساسات سخت فرار میکنه. این یکی خیلی رایجه، همون negative self-talk. وقتی مدام به خودت میگی من شکست میخورم یا من به درد نمیخورم، مغزتون رو باور میکنه. جالبه بدونی تحقیقات نشون داده گفتگوی درونی منفی مستقیم روی عزت نفس و حتی سطح هورمون‌های استرس تأثیر میذاره. اینجا پای ایمپالسیویتی وسطه. آدمای تکانشی معمولاً آینده‌نگری ضعیفی دارن و بیشتر دنبال رضایت لحظه‌ای هستن. مثل خرج بی‌رویه یا وارد شدن به رابطه بدون فکر. همه ما گاهی کارا رو عقب میاندازیم. اما وقتی کرونیک پروکرستینیشن یا تعویق مزمن بشه، دیگه یه عادت خودویرانگره. ریشش معمولاً ترس از شکست یا کمالگراییه. اینجا پای یه اصطلاح علمی مهم وسطه. Perfectionism paradox، یعنی تلاش برای کامل بودن خودش باعث شکست میشه. فرد هیچ وقت از خودش راضی نیست و همیشه در فشار روانی به سر میبره. وقتی کسی مدام خودش رو جدا میکنه، ممکنه دچار سوشال ویترال باشه. این یکی از علائم اولیه افسردگی هم محسوب میشه. اینجا دیگه مسئله کاملا جدیه. بهش میگن self harm ideation. این علامت یکی از قوی ترین هشدارهاست که فرد در شرایط بحرانی روانی قرار داره و نیاز فوری به کمک تخصصی داره. به این میگن financial self sabotage. خرج بی‌محابا یا بدهی گرفتن بدون برنامه معمولاً یه جور تلاش برای پر کردن خلأهای عاطفیه. بی‌توجهی به مراقبت از خود یعنی فرد self-care neglect داره. خواب نامنظم، غذای ناسالم یا بی‌تحرکی. اینا شاید ساده به نظر برسه، ولی بدن و ذهن ما خیلی زود هزینه‌اش رو نشون میدن. وقتی کسی نتونه نبگه، مدام درگیر استرس، سوء استفاده و خستگی میشه. بهش میگن poor boundary setting. اور زدن همیشگی معمولاً نشونه external locus of control هست. یعنی فرد همه چیز رو به شرایط بیرونی ربط میده و هیچ کنترلی برای خودش قائل نیست. این همون avoidance behavior یا اجتنابه. فرد به جای حل مشکل سرگرمی یا حواس پرتی انتخاب میکنه. بهش میگن emotional numbness.
فرد دیگه نه خیلی خوشحال میشه نه خیلی غمگین. انگار یه لایه محافظ دور احساساتش کشیده. این دقیقاً تعریف کودیپندنسیه، یعنی زندگی فرد بدون تایید یا حمایت دیگران از هم میپاشه. این وابستگی شدید پایه خیلی از روابط سمیه. دیدیم که خودویرانگری همیشه به شکل‌های واضح و دراماتیک بروز نمی‌کنه. خیلی وقتا با همین نشانه‌های ریز شروع میشه. کلید تغییر خودآگاهیه. اینکه بتونیم این علائم رو در خودمون یا اطرافیانمون تشخیص بدیم. اگر خودتون یا کسی رو میشناسید که این نشونه‌ها رو داره، اولین قدم اینه که موضوع رو انکار نکنید. صحبت کردن با یک دوست قابل اعتماد، خانواده یا حتی مراجعه به مشاور میتونه نقطه شروع تغییر باشه. یادتون باشه خودویرانگری مسیریه که میشه متوقفش کرد. با مهربونی با خودمون، مراقبت از جسم و روان و کمک گرفتن از آدمهای درست. اگر حس کردین صحبت ها به دردتون خورد، حتما با دوستاتون به اشتراک بذارید، چون شاید یه نفر دقیقاً همین الان به شنیدن این حرفا نیاز داشته باشه. خب دوستان، مرسی که تا آخر این ویدیو با من همراه بودی. اگه از این پادکست خوشتون اومد، حتما لایک کنین و نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسین، چون هم خیلی انرژی میده، هم کمک میکنه موضوعای بعدی رو بهتر انتخاب کنم. و یادتون نره اگه هنوز سابسکرایب نکردین، حتما بزنید روی دکمه سابسکرایب تا قسمت‌های بعدی رو از دست ندین. مراقب خودتون باشین و مثل همیشه یادتون نره تغییر دیدگاه یعنی تغییر زندگی. خداحافظ.